آقا سلام، خسته نباشید. دستم به دامنت. من با دوست دخترم اومدم بیرون، زنم داره 24 زنگ میزنه. الکی بهش گفتم با دوست پسرم، یعنی با دوست معمولی اومدم بیرون. شما جواب بده، بگو من دوست محسنم. آره با من اون از این حرفا. من شما رو نمیشناسم عزیزم. لطف کن دیگه، زندگیمون واقعا رو هواه. آخه چی بگم آقا؟ من دوست منی، فقط همین. من دوست آقا محسنم. بله حالا کنار من هستن، اما یه خانومم کنارشونه. نو یه لحظه گوشی داشته باشید، یه لحظه گوشی اینو بذار رو حال. بهش زندگیمو خراب کردی، چی داری میگی بهش؟ چیکار؟ مگه شما زن نداری؟ داره چی باید؟ من نگفتم که بهش بگی. با دختر بگردی. کی میخواد مهریه اینو بده آخر؟ الان چیکارش کنم من؟ این آقا متأهله، چرا باید بری تو زندگیش؟ گنج زدی تو من چیکار کنم؟ من درستش میکنم، نگران نباش. حال درش بیار. نه خانم، من با محسن بودیم، گفت گوشی داد به من.